میکنه که اوزاخو بود که تجلی دانیزاده در سالوی ای طرف عذاب دادن. شما کم تا معلوم میدید؟ اگر عذاب به معنای که همون در روی خط 37 افتیده بود. همون سال 33 تاریخ ما میخونیم و خیلی در روی گلی زمین هم نبود. همونجا میخونیم که همی یک 3 کس شاهدی میداد است ترویکا میگفتن. این همی آدمی بده همراه تیز و درغه میکردن. با سیبیر و با قزاقستان. از جمله پدری من هم خیلی با همین گناهی گویو که مولا باشد یا که گویو که ثروتمند بود است. همین دو جهت. یکی من فکر میکنم که همه از تاریخ از نقل روایت های بزرگامون و خش تبارمون که بابا کلون اومد. بابا کلون قدی بابا چون خیلی استاد ولیزاده گفتم 15-16 ساله بود. چی داشته بود دستن؟ جواز خانه داشته بود دستن. خیلی اینم اگر حاضره در فکر کنی زواد روغن می شود. اما خیلی جواز خانه داشته بود دستن. بعد کفش دوزی کفش می داشتن. یعنی حاضره طفلی میگیم. دکانی کفش دوزی داشته بود دستن. چند تا شاگرد داشته بود. اما کفش میزا برای مردم. شاید همه رو گفتن که اینا بایی باشن. اینا که دیتا خیلی آدم ها زنده نیستن حاضر دیگه از نسل به نسل به ما منتقل آمده بود که شاید پدر بابا کلون خیلی چی داشته است دکانی کفش دوزی و روغن جواز خانه داشته است شاید از همین رو باشه. از جهت مولوگیش نمیدونم من نمیگم که پدر من فناتی بود ولی احترام داشت نسبت دین احترام داشت رعایت میکرد و از همین جهت به درغه شد سالهای 33 به قزاقستان که 30 ساله 33 ساله بود. ولی ببینید اینجا یک چیز دیگر اعتراف میکنم من همیشه در سفینه گفتم متاسفانه قیجی زدم در سالهای 33 وقتی که قزاقستان با اویلشون در امک خیلی چندین اهل خانواده و امک بچهشون اینا رفتن وقت خیلی زن داشته مهین بانو زنش حتی یک دخترش مشکل نیستا در همون قزاقستان وفات میکنه در همونجا دفن میشود از گرسنگی و از ترسنگی و از بیماری. ولی ببینید که اینا ما بعد فهمیدم بعد فوت پدرم رفتم از ایجادیات شد از کوچه به کوچه و از خانه به خانه و کسی که درباره پدرم چیز میدود من ثبت کرده گرفتم و خوشبختانه مردمی مچا بسیار معلومات دارم حتی شعرهای چاپ نشده استاد ولیزاده رو من اونجا یافتم که پدرم اکه وقت کم میکنه پدرم از همون محبس چی میگیم از همون محبس جنگل های میگن بعد من شاهده بسیار پرسیدم گفتن که پدر وقتی که اومد بسیار یک جوانی لاغر قد بلند رو دیگر تاب نمیاد چون که مردک های بقوت بزرگ جوسره میگرفته دستن قزاقستان سرحد سیبیره که بفکرم او طرف همو در اخبری میبودم بسن و پدرم ناگهان از همونجا فرار میکرد نیست نابود میشود. خیلی ممکن گفتن که خیلی جنگلو در اون خرسه گرگه که میخواست اهمیت ندادن ان همونجا فرار کرد از تصور که پیاده برای آهن و پیاده و اینا بعد مورا پدرم ایره نقل نمیکرد نمیدونم چرا ما عموما نمیدونستیم بعد میاد نقل میکرد مردمی اگه چخیل بود تاشکند آمده است بعد خوجان لیل نبات وقت بود است بعد در همون نویای مچا میموند برای که برف بود عقبه محکم بود حاضر با شرافت استقلال و پرزنت محبوبمون همین تمامی سال عقبه شده وقت عقبه محکم بود بعد مجبور شده است که یک 5-6 ماه اونجا ماند بعد گفتی تاجیکامون روژه محلیمون که دلیه اون نشده است که دیگه این طرف بیویه بگو چی بک یکی میگیرن با محکم میکنن یکی با روانو میکنن همونجا بعد میاد میگه اولین سودیای تاجیکستان اولین بابا همدم یکم سودیای تاجیکستان بعد میگه که مرده کیه در مچو پیدا شده است خیلی بعد درباره یک شما را خلاصه گفتیسن بعد درباره پدر میگه که همه خیلی یک نوازنده میگه که من سیاحم در روز سالا یک جا سیاه بعد از خود میخواند میگه که چی نام داری؟ بیچاره ترس میگه من عبدالله میکلوب با نام عبدالله کلوبی
شعرهای زیادی دارد. خبر خلاصه مگه راست شو بگو خیلی بعد قصه میکنه دیگه دوست میشون. بسیار مردمی بچه و پدری مرا دوست میداشتن. حتی در چند ماه ایستادگیش توی ها را برندگی میکرد، در توی خودش حافظی میکرد. از آنه که خیلی احترام میداشتن بسیار وایشون عبدالله نام کردن. میگه ما اول خیال کردیم که شاعر عبدالله بیچاره ایترسش نام خیال کرده. خیلی بعد میفهمن کی است چی است. اونم بچه‌هاشون حتی سید علی نام کردن. خیلی خلاصه میارد حجتاش تخت میکند، سفید میکند پدر من. بعد رفته ای قزاقستان تنها زنش میاره که چه خیلی دخترچش از دست میتید. بیچاره او خیش تباروش. بعد استالین مردن سال 1953. بعد وقتی که استالین وفات میکنه بعد خانه‌هاشون میان. ما بسیار قصه ها رو ایامو خیش تبارو بعد نوشتم. مثلا چه خیلی دخترش مرد، چه خیلی میگفت که ولی زوده خاموش نمیستاد. این طرف میرفت ایشه آرام میکرد و شعر میگو. خیلی اونجا عروس هم بود، قزاق هم بود، چه بود. از همه ملت ها در همین حالت بودن. هم 15 سال و میگو ایلوی گه بسیار شد خیلی لوی ایلوی بازیچه تیار میکرد. دست شطور، گوسفند، سگ، روبه. ایمو لوی عجایب. برای چی؟ برای که بچه های گوش نره، کودک های گوش نره مثلا بگه بگیره. چرا بسیار شکل میگه یک بار هم خود گرمان میدادن. یک بار تمام. یک بار بده یکون تقلاو گفته خدمان یکون چیز میدادن که همینا یک رسنگی نمبرن. بعد همه کودک ها رو میگه شعر میخوند، خیلی جمع میکرد، هر خیلی بازی ها تشکیل میکرد. یعنی انسانی که همه رسالت خودش رو در زندگی و امید نشده در همون دشت آخمالای میگفته. حواظ می اکمالینسکی اوبلاست همونجا بود. باز آباده اونجا وطن جنبول جبایف. ولی قصه ها زیاده. بعد همونجا می نویسه با ایسته بگردیم مکتوب می نویسه با جنبول جبایف که همون چین بیچاره 90 ساله بوده. تصور که پدری من 30 ساله. ولی مکتوب جنبول جبایف جواب شنیدم. بس استالین می نویسه در کتابش هست. اگه همچون شعر نوشته او را روی نکه استالین نکتوب چیرا ممکن نمیدونید. لیکن با استالین با جنبول جبایف می نویسد که خیلی 33 ساله علاق ولیلی برادر راهنما را نوشته بود. لیکن دشمن ابین کار شکرد. دشمن کار شکرد پدری مرا محبت کردن قضیه اولش که بعد همونجا نوشته است که خودم شعر لیلی برادر راهنما را نوشتم. چرا مرا برای حالت گرفتار کرد؟ لیکن جواب استالین هم نمی‌آمده. بعد جنبول جبایف خیر از شاهد ما پرسیدم. اینجا قصه دراز می شود. بعد بابای شمسلا میگفتن. بعد همون کاریز بود. بعد همون نقل کرد که جواب مکتوب جنبول جبایف اومد. جنبول جبایف گویا که یک نمیدونم مصحف درست که درو با همون پیریش خسته اومده که اینجا شاعر در محبس بوده که الکای شاعر اونجا فرار کرده بود. این قصه ها خیلی درازن. بعد خلاصه برمیگردیم با مچو. بعد گرفته استاد بابا همدم خود روح روانش شد کنه. بعد میگیره میارش دوشنبه سعودیه بود. سعودیه اولین تاجیکستان سرسعودیه بگیم. بعد پدر ما از محبس آزاد میکنن. بعد خیلی میره بچهش دخترش زنش میاره. بعد که اینجا میاد میگیره در تئاتر ببینه که نوازنده است، آواز خوب دارد. در تئاتری اون وقتا خانه کلخوزچیون میگفتن. دوم کلخوز میکرد. نجاش در تئاتر مایکوس که بود خیلی با اورم گرفتن. ایمیان تئاتر تاریخی بود. همیش شاعران استاد ترسوزده هم حتی همجا پیسار شوی شد. دیگر شاعران هم در همجا همکاری میکردن. و استاد همجا همچنین هنرمند. چون که یک سپراف داریم در موزه نوشتن که دانه ولی و سید علی برای که برای خیشاش قزاقستان بیاره. همه مکتوبی اولین سعودیه و دیرکتری همون ویلیام کی بود فراموش کردم. همه با نام همون عروس بوده یا جوود یا عروس بود که همون امضای همون خط ویلیامز اگر خطا نکنه. همون نوشتگی با امضای همون که استاد ولی سید علی یعنی بعد ولی زاده شد. همین رفته شد. این قدر باور میکنید چی میگن؟ من بعضا فکر میکنم این قدر یک انسان چقدر تاریخ دور دراز داره.
و یک شعری که در قزاقستان نویسنده است. این دشت آقمالای، گفتم که اکملی نیست که آبراش، این دشت آقمالای پور است ز خاک و لای، ای وای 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 تا کی کشم جفا، ما را خوراک علف. ببین من گفتم که کشنه میماندن، ما را خوراک علف، آخر شدیم تلف از دست ناخلف، تا کی کشم جفا. کورای بخت ما، خیلی وقت چی هم می نویسن، شیوگی هم می نویسن، کورای بخت ما کورای بخت ما، شورای بخت ما، قاقای رخت ما، یعنی بسترمون قاقای، یعنی قاقای رخت ما، تا کی کشیم جفا، کی می شویم رها از دست این بلا، از غصه و غما، تا کی کشیم جفا. ای جان من مهین، من گفتم که زوجه اولینش مهین بانو داشت، ای جان من مهین، ای همسر شیرین، آزاد شویم یقین، تا کی کشیم جفا. اون چیزی که گفتم که جنبول جبایف اومد به سراغش، بعد علاقه پدری من فرار کرده بود. لیکن به هر حال شاعر زمان خودشه. این حاضر ما استقلال میگیم، حاضر ما ای وطن میگیم، حاضر ما از امام علی رحمان میگیم. این رسالت شاعره که موافق هر زمان باید تاریخ مثلا تعریف کردن، یعنی خط زدن در کار نیست. تاریخ در جاش مونه. جاهل بگیم، کاهل بگیم و آدم ارزنده را در تاریخ ارزنده باید نویسیم. لحظه بود که شما غمگین شدید؟ البته زندگی فقط از شادی عبارت نیست. زندگی از شادی و از بدبختی و از روزهای بیقی و عبارت است. من همون روزهای وزنی‌تری من از دنیا رفتن پدرم است و باور کردم اون لحظه های عمرش لحظه های آخری این نفس کشیش ما فرزنده و خیش تبارا و در اطرافش می نشستیم. همون وقتم باور کنید همون وقتم شوخی میکردم و خب وقتی که از دنیا گذاشتن ما فرزنده رو بیرون برآوردن. وقتی که من بیرون برآمدم فقط تنها من بودم، ولی خواهرای دیگه هم اطراف نشستگی بودن. بیرون برآمدم، ایوان داریم، موزه همون خانم دیدد ایوان میگن، در همون ایوان ما تلفن موندگی بود. وقت تلفن های دور قدیم چه خیلی بود، وقتی که زن میزده می برداشته میگم که خیلی از زبان روسی که اتفیتی فلان جا یا فلان کس. خب در وہ بالای کت تا شروع سفر می نشست، سکوت کردگی می نشست. من تلفن وقتی که برداشتم خیلی حالت نداشتم لیکن حالت بدی داشتم. وقتی که تلفن گرفتم از طرف گفتن که دوشنبه را جواب دهید، اتفیتی دوشنبه گفتن. وقتی که میرم طرف سین خیلی بدتر فهمیدم که استاد ترسونزاده بوده. گفتن که من ترسونزاده هستم، میخوام احوال ولیزاده چه خیلی شد. گفتن که من دیگر گریه هم آمده، گوشک تلفن با استاد اشور سفر دادم. باور میکنه اشور سفر مثل کودکوار گریستی، مثل کودک نگریست گریه میکرد. من هم حالت بایدم و با دوام گفشه با استاد ترسونزاده افزد که خیلی ولیزاده را از دست دادیم، استاد رفت، استاد از دست دادیم، مثل کودک. من همین حالت دیگه بایدم نیست، همین حالت وزنی تری همین بود. ولی بعدتر فهمیدم که استاد ترسونزاده خودش هم در شفاخانه بوده است و به همون نگاه نکرده زنگ زدن که حالت استاد ولیزاده را بود. همین حالت ها بود. بعد حالت هایی که قریب 6 ماه 8 ماه پیش از وفاتش پدرم چشمانش عاجز شده بود. شعراش فرزندوش می نویسن، مثلا اما بسیاری وقت شرافت بانو، شرافت جون در اطراف در پیشش بودن و همون وصیت نامه هم به دست شرافت نوشته شده بود. خب بدتر برا بعد در وصیت نامه گفته است که به دست او وقت روی چشماش عاجز نبود، گرفته دوشنبه بودن، خواست است که همون وصیت نامه را پس از وفاتش چاپ کنه. در این باره بعدتر سید علی مأمور و
استاد زنده گلنظر کلدویون گفتن که اومد واقعا کم خیره به چشمانش خیره بین بود اومده خواست کردن میگه بعد ما هم وقتی که شعر خوندیم همون خیلی شعر خط کننده بود میگه ما گفتیم استاد شما 100 سال زندگی میکنید که بعد میگه متاسفانه بعد 6 ماه و هم از نوشتن وصیت‌نامه داشت میان میرود همون لحظه های وزین بود پدر و شما چی بود؟ آخه وقتی حالت ده دیگه میدونه که جان آدم در سکرات باشد چی میگوید لیکن من مردن آدم رو انسان رو اولین بار دیدم خیلی من 21 ساله بودم خیلی جوان بودم با خواهرام من جوان بودم انا 21 ساله من حاضر هست حالت دیگر موضوع رو میبینی لیکن پدری من تبسم در لب شوخی کنان رفت حتی همون حضرت یاسین هم میخوندم بالای سرش ده خش تبارا بودن خش تبارای پدرم اما کیم خوند پدرم گفت ای غلط خوندیسته اونقدر یعنی که چی دینی هم داشت میتونی سوره ها رو از یاد میدونید البته قرآن رو از بر کردگی بود میگفتی دروغ میگویی خیست گفت بعد و یک خش تبارمون کاتب خان میگفتن بعد گفت که بیا کاتب خان نشیند بالای سر بعد او وقتی که حضرت یاسین خان ما شاهد بوده ما حتی میدونیم خیال میکنم که شوخی کرده سه پدر ما خیلی فهمیدیم چون که بسیار چشماش هم عاجز بود و دلش بقوت بود ما حتی باور نکردیم که خیلی بودن چیه پدری ما یک وقت میان میرود ما همین احساس نداشتیم که بعد البته کلانترها فهمیدن ما را از شما بیرون برای باید اومد که هر کجایی که استاد وصیت کرده باشد در همونجا مدفن شود کنید در همونجا گروره ولی نکردن حکومتی اون وقت هرچند استاد خیلی دوست می‌داشت یا واقعا دیگه باید من پیش یک دو روز پیش میرزا بیگمتوف چی بود رئیس رایکوم بودن و ریشه سرور خدا هر شهر احمد کنه انسان‌های خوب بودن خیلی مثلا در نبردم بودن برای که شاعر کم بوده و بسیار میگفت ولی به هر حال باور میکنید روز من همین مخصوصا قید میکنم که همه پیش وفاتش یک مدت پیش هر سحر هر دو همین آدمان تبرک هر سحر می آمد احوال استاد خبر میگفتن کاتبی گار کن بعد آیشه سروان از اسپال کن بعد با کار میرفتن و میگفتن چی کم بودی داره چی داره اذیت دکتر اذیت مثلا دارو و دوا همین قدر وای میکرد بعد همین آخران باری که وزین شد بعد خودش با تبسم یک تبسم عجیب داشت پدرم ببینید که همین آخرای عمرش آخرای دقیقه های عمرش گفت که گفت همین روز میتین گفت جانم بخشی ببره خیلی شاید شوخی کرد شاید بعد میزا گفت که همین در زندگی غمم دادین بس نیست گفت برای گفت خیلی جانم بخشی ببره خیلی خیلی شوخی کرد ببینید در بیستر مرگم بود همین شوخی را کرد تو که شاید راست بود شاعران اصلا حقیقت گویان که دوست نمیدارن که حقیقت که دوست میدارن بعد دیدم که هر دوشون آبی چشمشون پاک کردن خیلی پدرم نمیدید بعد ریشه سروان آواز مردکی داشت مردانه هم بعد گفت که ولی زاده همین خودت ما رقم دادی در وقت زنده بودنت هر روز در گازیتا می نوشتیم هر روز فلیتون من می نوشتی یکی رحمت میگفتن ولی زاده ما اصلاح میشدیم ولی همون دو آدم مثال تبرک بگم که بین رفتن و خندیدن گفتن که تبسم کرده گفتن که ولی زاده تو ما رقم میدادی تو ما هر روز در گازیتا می نوشتی شعرهای حجبی من می نوشتی لیکن رحمت که ما اصلاح میشدیم